خیلی سنگین نیست و تو دلت بیار خدایا دل منو یک پارچه خیر، نورانی، پاک، هیچ غرض و مرضی توش نباشه برای هیچ مسلمانی، فقط دعای خیر، فقط خیرخواهی، فقط مهربانی، فقط رحمت، فقط شفقت. امروز از خانه برم بیرون به قصد اینکه خدمت بکنم به دوستانم. نگاه کن چقدر مبارک میشه. باور بکنید تا غروب اگر یه خدمت نکردی به خونه بر نمیگردید. دیگه من باید یه خدمتی بکنم بر بگردم. کسانی هستن که 70 سالشون بدون خدمت گذشته. کسانی هستن که همون 7 ثانیهشون هم هر ثانیهش یه خدمته. جوانانی داریم که سنشون 20 ساله، ثوابشون و خوبیشون 80 ساله، 100 ساله. یعنی سالی 50 تا خوبی دارن میکنن. 50 سال. بعضی سالی یه خوبی میکنن. ولی آنها موفقه. بعضی هم هستن 80 سال از خدا عمر گرفته، ثوابشون و کار خیرشون 8 روزه. این خط کم همت بودن. این عزیزی که بچه‌شو توی این وقت شب میاره اینجا نشسته، من پیش پله ایستاده بودم، یک بچه شاید 5م یا 4م یا اول راهنمایی وضو گرفته بود، چهره شده بود نورانی و برادرش بود، آمد راست من، سلام شیخ، دستش دراز کرد، یه لبخند شیرین، به من فرصت نداد که سلام بهش بکنم. سلام شیخ. چه ادبی است. همین سلام کردنش سبب میشه که من یه دعای خیر براش بکنم. فرزند من به شما سلام میکنه، شما از ادبش خوشت میاد، یه دعای خیری براش میکنید. شخصی رفت میشه یکی گفت که فلانی درباره تو فلان چیز میگه، میخواست که آتش روشن بکنه، تحریکش بکنه، یعنی فلانی داره غیبتت میکنه، تو خبر نداری چه داره می پشت سر صحبت میکنه. این عالمه آرام شد، گفت که اگر اون چیزی که فلانی میگه در من هست، خدا منو ببخشه و منو هدایت بکنه تا اون چیزی که این عزیزمون درباره من میگه من ترکش بکنم، و اگر اون چیزی که برادرم میگه درباره من در من نیست، برادرم داره در حق من اشتباه میکنه، خدا اونو ببخشه تا خودش اصلاح بکنه. جواب خوبیه؟ طرف مات شد. این دیگه چیه؟ این دیگه کیه؟ گفت اگر اون چیزی که میگه در من هست، خدا به من توفیق بده تا اشتباه هم اصلاح بکنم، خدا هدایت هم بکنه. اگر اون چیزی که اون میگه در من نیست، اون داره اشتباه میکنه، خدا بهش توفیق بده تا اشتباهشو اصلاح بکنه. میتونیم جامعه سالمی داشته باشیم به شرطی که همه دنبال سلامتی باشیم.